اسپانیایی ها عاشق غذاهای دریایی هن. برای همین اومدن همه غذای دریایی رو ریختن توی یه مایتابه و محبوب ترین غذاشون پایا رو به وجود آوردن. حالا اگر عاشق غذاهای دریایی هستید و یه دوست دارین با این غذای جذاب اسپانیایی آشنا شید، حتما این اپیزود رو نگاه کنید. سلام، خیلی خوش اومدین به 5مین قسمت از چالش 10 غذا از 10 کشور مختلف. میدونید که امروز میخوایم بریم اسپانیا و یه پایا جذاب درست کنیم. اما امروز که رسیدیم به قسمت 5.5 راه هستیم تو این چالش، خواستم یه چالش هم واسه خودم درست کنم. حالا چرا میگم چالش واسه خودم؟ چون که یک، من غذای دریایی اونقدر رو دوست ندارم، میخورم ولی این مورد علاقم نیستش. دوم این که من اصلا تا حالا این غذا رو درست نکردم. حالا چرا خودم رو دارم تو دردسر میندازم و این غذا رو درست میکنم؟ به این دلیلی که من یه دوست خیلی خوب اسپانیایی دارم و ازش پرسیدم که چی درست کنم غذای اسپانیایی، چون من غذای دیگه اسپانیایی رو خوردم و خیلی دوست داشتم. ولی اون به من گفتش که تو باید حتما پایا درست کنی چون خیلی غذای محبوبیه تو اسپانیا و خیلی هم خوشمزه است. و یه چالش هم هست واسه خودم. من دوست دارم کلا خودم بندازم توی دردسر. ببینیم چطور پیش میره امروز. بریم. اول از همه من توی یه دونه مایتابه یکم کره میذارم. خب الان که کرمون آب شد، ما این اختاپوسا رو میذاریم داخلش. این اختاپوسا قبلا یه بار پخته شدن و اصلا من پخته شدهش رو خریدم، ولی حتما خودم بهش ادویه میزنم. ادویه‌ای که میخوام استفاده کنم همین ادویه مخصوص پایا هستش، چون که این غذا توش این ادویه رو میزنم. گفتم خب چه خوب که این اختاپوس هم همون طعمو بده. و چیزی که داخل این ادویه هستش اگه میخواید خودتون درست کنید، پودر پاپریکا هستش، پودر گوجه، جعفری، نمک، آویشن، پودر سیر، پودر پیاز و زعفرون. حالا من یکم از اینو میریزم روش، یکم هم زعفرون میزنم بهش. خب تا اختاپوس ها رو گذاشتیم سرخ بشه، من گفتم بهتون اینو حتما بگم که برای این غذا شما نباید حتما از اختاپوس استفاده کنید یا چیزای دیگه. کاملا دل بخواهیه که چه غذای دریایی رو دوست دارین داخلش داشته باشین. بس دیگه همانقدر که سرخ شده به نظرم، چون داخل خود غذا هم این میپزه دیگه یکم. باحال ها قیافش. روغن که یکم داغ شد بهش پیاز رو اضافه میکنیم. خب این پیازا خیلی خوب سرخ شده. الان وقتشه که بهش سیر رو اضافه کنیم. من 2 حبه سیر استفاده میکنم. الان بهش پاپریکا رو اضافه میکنم. من دوست دارم پاپریکام یه تف بخوره. خب حالا نخودم بهش اضافه میکنم. واقعا رنگش جذابه. پوره گوجه رو بهش اضافه میکنم. از خود گوجه هم میتونید استفاده کنید، ولی خب پوره گوجه هم خیلی صافه، هم خیلی هم راحت تره دیگه، میخری میریزیم تو، راحته. واسه همین من استفاده کردم. یکم این تف بخوره دیگه بهش برنج رو اضافه میکنیم. هفته پیش ما یه ایونت داشتیم که آخرین روز کاری این دوست اسپانیایی من بود و این قرار بودش که غذای اسپانیایی درست کنه واسه هم بیاره. بعد من نگاه کردم 7-8 نوع غذای خیلی خوشمزه درست کرده بود، بعد هیچ کدومش پایا نبود. بهش گفتم تو به من گفتی پایا درست کنم، خیلی محبوبه، چرا درست نکردی خودت؟ گفتش که ببین این غذا به نظرم خیلی سخته و خیلی هم ترسیدم که خرابش کنم، برای همین درستش نکردم، چون تا حالا درستش نکردم. بعد منو بگو چه اعتماد به نفسی دارم که دارم اینو واسه 5مین روز چالش درست میکنم. امیدوارم که خیلی خوب در بیاد، حداقل قابل خوردن باشه. ببینیم چی میشه. الان بهش میخوام ادویه رو اضافه کنم.
زعفرون هم اضافه میکنیم الان وقتشه بهش برنجش هم اضافه کنیم. ببینید برنجش چقدر توپلی و ریزه. فقط یه چیزی که هستش، این برنج رو لازم نیست اصلا بشوریدش، همینطوری میریزیم این تو. حالا یک همین برنج رو با این تفت میدیم. چه بوی بلند شد، یعنی این ادویه‌ها خیلی خوشبوئن. الان بهش آب مرغ رو اضافه میکنم. من یکم بهش نمک اضافه میکنم. خب اینجا دقیقا جاییه که ما دیگه نباید همش بزنیم، کم کم بهش میگوها رو اضافه میکنیم. من میگوهای ریز رو انتخاب کردم که خودش هم قبلا یکم پخته شده، چون که به همون دلیلی که گفتم من غذای دریایی بوش رو زیاد دوست ندارم و این میگوها ولی خیلی خوشمزن و اصلا بوی دریا و اینا نمیدن، ولی معمولا میگوهای بزرگتر استفاده میکنن. حالا اختاپوسا رو بهش اضافه میکنیم. ولی به نظر من سخت‌ترین قسمتش تمیز کردن این صدف‌ها بود، چون من با وسواس خیلی زیادی این صدف‌ها رو تمیز کردم و خب خیلی هم باید حواست باشه برای اینکه چه دمایی دارن، تو چه دمایی هستن تا یه وقت خراب نشن و باز نشن. حالا میذاریم 10 دقیقه هم همینطوری بپزه. آبش که کشیده شد روش یه فویل میکشیم. 10 دقیقه میتونیم بذاریم اینجوری باشه، زیرش هم کم میکنیم. خب غذا آماده شد و قرار ما تستش کنیم. امروز علی قراره تستش کنه، چون که احتمالا واقعیت رو علی قراره بگه. ببینیم چجوری شده. واقعیت رو به من بسپاری. بریم ببینیم چجوری شده. خب این غذا با آبجو میچسبه، پس اول با این آبجوریه. آره بسش کن. حالا ما الان همقدر شدیم. بذار اینو بکشیم. خب لیمو بیشتر میخوای؟ نه داره مرسی. برو تو کار. اشوه چی؟ میخوای تو بگیر دستت؟ من همین میخورم. بوش خوبه، خدایی بوه دریا نمیده. ببینم چی میگه. چه چیزیه؟ خدایی واقعا؟ بذار اینو بس میده. یه مقدار لیمو. خوشمزه است. عالی. این هشت رو امتحان کن. بافتشو نگاه کن. من پوست روشو نمیخوام بخورم. عالیه. واقعا منم خیلی خوشم اومد. خوب در اومده بار اول. پرفکت. اختاپوس خوشمزه است. بریم صدفه امتحان کنیم. خوب بود صدفش. بذار منم بخورم. چجوری حالا اینو درم خیلی چسبیده بهش. یه مقدار واکن بابا شده. بذار با دست دارم. خوبه. خوب شده. جاتون خالی. واقعا جاتون خالی. خب بذار همینجا تمامش کنیم دیگه، ما بریم غذامون رو بخوریم. مرسی تا اینجا همراه بودید با ما. ممنونم. خوشحال میشم اگه نظرتون رو واسمون این پایین بنویسید و اگه دوست داشتین این اپیزودو واسمون لایکش کنید، واسه یکی از دوستاتون بفرستینش و اگه ما رو سابسکرایب ندارید حتما منو سابسکرایب کنید. مرسی. تا بعد. سلام. شروع کنیم؟ نه یادم وایسا. من یادم میخواستم ازش فیلم بگیرم. وایس. تا اینجاشو که گرفت. یعنی پوستش نباید میکندی؟ نمیدونم من که نخوردم. من خوردم. اوکی که میچسبیم میدم. میتونین اپیزودهای قبلم تو واسه مرسی تا اینجا با ما همراه نکنید.